سلام علیکم دوستای عزیز، امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین. باز هم عبدالرزاق عادل هستم در خدمت شما. البته درس امروز ماست در ارتباط به افعال être و avoir و همچنان ضمایر فاعلی یعنی ضمایر شخصی. Nous allons travailler aujourd'hui sur le verbe être et avoir, et en plus nous allons conjuguer le verbe être et avoir avec le pronom personnel. و درس امشب ماست در ارتباط با صرف یعنی گردان افعال être و avoir با ضمایر شخصی. دوستای عزیز، بسم الله الرحمن الرحیم. یکی فعل être داریم دوستا، یکی avoir داریم. avoir به معنای داشتن، être به معنای چیست دوستا؟ بودن. معمولا در زبان فرانسوی ما سه گروپ فعل داریم: گروپ اول، گروپ دوم و گروپ سوم. گروپ اول از جمله گروپی هست، از جمله افعالی هستند با قاعده هستند، و گروپ دوم نیز از قانون پیروی میکنند، و گروپ سوم افعال بی قاعده هستند که من جمله فعل avoir و être از جمله گروپ های سوم می باشند که ما بعد از صرف و گردان فعل être و avoir انشالله در درس بعدی گروپ فعلی با قاعده گروپ اول را مطالعه میکنیم رویش. حال فعلا ما شما میبینیم روی موضوع صرف افعال و être و avoir و همچنان ضمایر شخصی کار میکنیم. ما داریم je، tu و داریم vous، nous، il و داریم elle و همچنان داریم دوستا ال جمع و داریم ایل جمع. je به معنای چی معنا میده؟ je به معنای من، tu یعنی تو، vous شما، nous ما، il او مرد، elle او زن، elle آن زنها یا آن برای مؤنث به کار میره، یعنی به معنای چی میده؟ آنها، آنهای مؤنث و آنهای مذکر یا جمع مردانی غایب. دوستان عزیز، البته وو، کلمه وو برای میتونیم برای مفرد مخاطب به کار بره، یعنی یک نفر زن هم در مقابل شما باشه، شما میتونید به خاطر رسمی بودن همراهش از کلمه وو به کار ببرین، وو. و همچنان در مقابل شما یک مرد هم اگر باشه شما میتونید از کلمه وو به کار ببرین. وو برای جمع مخاطب مؤنث نیز به کار می رود و همچنان برای جمع مذکر مخاطب نیز به کار می رود. ما شما میتونیم که اگر جمع مردان هم باشه ما شما میگیم که وو. بنان ما فعل être را میخواهیم که با این ضمایر چه کنیم؟ صرف کنیم یا گردان بکنیم. دوستای عزیز، مثلا میگیم که من هستم، je suis. چی است؟ من هستم. و تو هستی، tu es یعنی تو هستی. شما هستید، vous êtes. شما هستید. قسمی قبلا گفتم هم میتونه که شمای مفرد باشه، هم میتونه شمای جمع باشه و چهار حالت به کار برده میتونیم. و کلمه نو داریم. نو به معنای ما یعنی جمع متکلم است. ما هستیم، نو سوم. متوجه باشید، ما هستیم. و همچنان ما داریم کلمه ایل برای مفرد مذکر غایب به کار میره، یعنی ایل او مرد هست، ایل ای یعنی او است، ال ای یا او زن هست، یعنی منظورم است از او مؤنث است. و ایل جمع میشه چی میشه؟ ایل سان، ایل سان و ال سان. آن زنها هستند، آن مردها هستند. دوستای عزیز، با تلفظ میکنم برای شما: je suis من هستم، tu es تو هستی، vous êtes شما هستید، nous sommes ما هستیم، il est و یکی از ال است. دوستای عزیز،
ils sont آنها هستند، elles sont آن زنها هستند. یک قواعد دیگری داریم. اگر در یک جمع باشه و در او جمع هم زن باشه و هم مرد باشه، ما از ضمیر ایل یعنی مذکر به کار میبریم، نه مؤنث به کار میبریم. اگر در یک اتاق می باشه 4 زن می باشه و یک مرد می باشه، بنان اگر ما آنها بگوییم، بنان از ضمیر چی به کار میبریم؟ از ضمیر ایل به کار میبریم دوستان، از مذکر به کار میبریم نه از مؤنث. همین قانون در زبان فرانسوی وجود داره. و دیگه ما شما ضمیر اون داریم که اون به سه جای به کار میره. اون میتونه که به عوض ضمیر نو به کار بره، یعنی به معنای ما که را مثال برای شما میتیم. و اون میتونه که در چی به کار بره؟ به معنای کسی یا شخصی. و دیگه اون میتونه معنای عام داشته باشه دوستای عزیز. مثلا یک مثال برای شما بگم که اون معنای نو رو بده. اون s'est bien amusé. در اینجا معنای ما منو میده که ما وقتی خوبی را تیر کردیم، سپری کردیم. دیگه اون به معنای کسی، یک ضمیری میتونه نامعین باشه، میتونه ضمیر معین باشه و میتونه ضمیر شخصی نامعین باشه. مثلا میگیم دوستای عزیز کسی در دروازه تک تک کرد، مثلا اون نه frappé. میبینید دوستا، on a frappé à la porte. در اینجا به معنای چی معنا میده دوستا؟ کسی. یعنی میتونیم که ça peut remplacer quelqu'un. Quelqu'un a frappé à la porte. کسی دروازه را چی کرد؟ تک تک کرد. دیگه اون معنای عام هم میده. مثلا on doit respecter le code de la route. یعنی همگی باید قواعد ترافیک را مراعات بکنند. on doit respecter le code de la route. همگی باید قواعد ترافیک را مراعات بکنند. در اینجا دیدیم که معنای اون چی معنا داد دوستای عزیز؟ معنای عام داد. و در اینجا معنای نو و معنای ما، ببخشید در این قسمت معنای ما، در این قسمت معنای چه معنی کسی، یعنی quelqu'un، ça veut dire quelqu'un. و دوستای عزیز یک چیز دیگه متوجه باشین که وقتی ما از کلمه اون به کار میبریم، فعل خود را همیشه از چی میگیره؟ همیشه از ایل و ال میگیره در زمانه پاسه کامپوزه. اما میتونیم در زمانه پارتیسیپ پاسه شکل جمع می باشه. این را باز میخوانیم که اون در فعل شکل جمع می باشه وقتی که اون استفاده میکنه. فعلا در زمان پاسه کامپوزه است. فعل خود را از چی میگیره؟ از ایل و ال مفرد غایب میگیره. به والا اینم بود دوستای عزیز فعل اتر و avoir که خدمت شما صرف کردم یا گردان کردم. باز هم یک بار تکرار میکنم. فعل اتر و avoir ضمایر ایره چه میگه؟ به نام لو پرونون personnel. Je, tu, vous, nous, il, elle, il. Je suis, tu es, vous êtes. Et c'est چی میشه دوستای عزیز؟ ادغام میشه بایی. Nous sommes، ما هستیم. Il est، او مرد هست. Elle همچنان چی بشه؟ elle est، او مؤنث است. یک سان میاد. و ils sont، elles sont. این فعلی چی بود دوستای عزیز؟ فعلی اتر بود. حالی میخوانیم فعلی چرا؟ فعلی avoir میخوانیم دوستای عزیز. فعلی avoir. فعلی avoir یعنی داشتن. فعلی avoir دوستای عزیز مثلا داریم در فرانسوی اگر دو ویل یک جا میاد ویلی که ما قبل از واسطه او حذف میشه به یادش اکسان میاد که ای باید ما و شما او را باید بفهمیم، اما در جو میشه، در تو نمیشه. مثلا در اصل خود بودد این قسم فعل چی گفتم؟ فعل avoir میگیریم، سرش کار میکنیم به معنای داشتن. اصلا بوده جو ای
که تو واوی لک جای آمده ایره حذف میکنیم. به یاد چه قسم می نویسیم ایره؟ ژ. من دارم. و تو تو داری. دوستا شما دارید. vous avez که اسازی باید چی میشه؟ ادغام میشه. vous avez. nous avons ما داریم. il a یعنی او مرد دارد. بریزی هم همچنان چی میه؟ ام یکسان میه. ال بریزی چی میه؟ ال زان یعنی اسی که ده مربوط به این میشه به چی میشه؟ ادغام میشه. و همچنان بریزی هم چی میه؟ اون اس مربوط به میشه چی میشه؟ ادغام میشه. il زان آنها دارند. که ما روی از این موضوع صحبت بکنیم که ای در حقیقت اون که استفاده کردیم فعل خود از چی گرفته؟ از avoir. فعل خود از il و el میگیره. همیشه در مفرد غایب به کار میره. این بود درس امروز ما. تا درس بعدی خدا نگهدارتان. Je vous souhaite une bonne continuation pour tous. Merci beaucoup.